شعله های شناور آتش روی شمشیر شعرم. شنیده شد که من الان آگاهانه درگیر قصم خودم، مات جماعتی که خود مبهوت منگن. خوبه که خیلی ها دورن، همین که دورن قشنگن. اینه که خاطره رو همراه یک کینه سوزوندم، بعدش هم خاکستر رو تو چاله ژرفی پوشوندم. انقدر غلیظ و چرک بود که دودش چشامو بد زد، ولی تشتل اسم باطل لخته و کسی بی پر زد. قد چند صفحه ورق زد، توی دفتر روی منفی اثرات گذشته خط زد. در ژرفای دریای دل دفنن دردا، از زخمای افکار ذهن زردن برگا. با کابوس قانون لوپ رنگم مغزا، تو تابوت آروم تن محون ارواح. خنده‌ای که میبینی از اوج حسرته، دهکده امیدم هم خوش خوغم زده. چشمه ای رد میشه که مرد ماهیاش، آلوده به درویی کل خاکیاش. سیاهی فلک اینجا پلیدی محض، اگه هنرمندی بخواد پر بزنه حذفه. تو کله پوکشون فقط کندن و کاشتن، فکر شعر سنگ قبر و کندن و داشتن. قلب متروکه پر از تار عنکبوته،